اگه اولین باری که فتوشاپ رو باز کردی از دیدن اون همه ابزار ترسیدی، با من همراه شو تا توی این ویدیو با هم با محیط فتوشاپ آشنا بشیم. سلام، من فاطمه دورانی نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی دوره آرتوشاپ قراره که فتوشاپ رو در قالب پروژه‌های هنری با هم کار بکنیم تا کاربرد ابزار بهتر توی ذهنتون بمونه. من دسکتاپم رو با شما شیر میکنم، بریم که با هم شروع بکنیم. برای باز کردن نرم افزار فتوشاپ منوی استارت رو باز میکنیم یا دکمه ویندوز از کیبورد رو فشار میدیم و حروف اول فتوشاپ رو تایپ میکنیم. ورژن فتوشاپی که قراره با هم کار بکنیم 2025 هستش. دکمه اینتر رو میزنم یا اینکه روی اسم فتوشاپ کلیک میکنم. وقتی شما نرم افزار رو نصب میکنین، اولین صفحه‌ای که برای شما باز میشه، داخل این صفحه یه خوش آمدگویی به شما میکنه و چند تا آیکون و ابزار در اختیار شما قرار داده که الان با هم آشنا میشیم. توی قسمت بالا ما منو بار رو داریم که یه سری از منوها رو در اختیار ما میذاره. چرا بهش میگن منو بار؟ چون روی هر آیکون که کلیک بکنید یک منو برای شما باز میشه. قسمت بعدی آیکون فتوشاپ هستش و بعد دو تا گزینه دیگه در اختیار ما گذاشته که دکمه نیو فایل و اوپن هستش. اگر شما بخواید یه صفحه جدید بسازید برای شروع پروژه، از دکمه نیو فایل استفاده میکنید و اگر بخواید یک فایل یا یک عکس رو باز بکنید، دکمه اوپن رو میزنید. توی این قسمت هم اگر بخوایم یک فایلی رو باز بکنیم، میتونیم اون فایل رو درگ بکنیم و اینجا رها بکنیم. زمانی که شما اولین بار فتوشاپ رو باز میکنید، این صفحه خالی هستش. اما زمانی که چند تا فایل رو باز و بسته میکنید و از اونها استفاده میکنید، توی این قسمت تحت عنوان ریسنت فایل های اخیری که شما باز کردین رو به شما نشون میده. برای باز کردن فایل روی دکمه اوپن کلیک میکنیم و صفحه اوپن برای ما باز میشه. توی اون قسمتی که فایل شما ذخیره شده یا عکس های شما ذخیره شده، وارد اون فولدر میشین و اون عکس دلخواهتون رو کلیک میکنید و باز میکنید. من الان یک عکسی رو کلیک میکنم و دکمه اوپن رو میزنم تا باز بشه. به همین ترتیب زمانی که وارد محیط فتوشاپ میشیم، از داخل منوی فایل مجددا ما گزینه اوپن رو داریم که شورتکیش هم کنترل او هستش. اگر من دوباره روی این گزینه کلیک بکنم، همون صفحه برای من باز میشه. پس اگر داخل صفحه هوم باشیم، گزینه اوپن، و اگر داخل صفحه فتوشاپ باشیم، از منوی فایل و گزینه اوپن میتونیم هر فایلی که مد نظرمون هستش رو باز بکنیم. من مجددا یک فایل دیگه هم باز میکنم. خب، حالا میخوایم با محیط فتوشاپ آشنا بشیم. توی این صفحه همونطوری که صفحه قبلی هم بهش اشاره کردم، اولین چیزی که ما داریم منو بارمون هستش که یک سری منوها رو در اختیار ما قرار داده، مثلا منوی فایل، ادیت، ویندو و غیره. قسمت دوم آپشن بار ما هستش. آپشن بار تنظیمات مربوط به ابزارها داخلش قرار داره. یعنی اگر من روی هر کدوم از ابزارهای سمت چپ که داخل تول باکس ما قرار داره کلیک بکنم، داخل این قسمت آپشن بار به من تنظیماتش رو نشون میده. همونطور که گفتم، پس این قسمت اسمش هستش تول باکس که ابزارهای مختلفی داخلش قرار داره. قسمت سوم تب هایی هستش که اسم فایل هایی که من باز کردم رو به هم نشون میده. علاوه بر اسم، یه سری خصوصیات دیگه‌ای که اون فایل ها دارن رو هم روی این قسمت به من نشون میده که جلوتر باهاشون آشنا میشیم. سمت راست یک سری پنل داریم که برای تنظیمات بیشتری هستش که در واقع در اختیار ما قرار میده که این پنل ها هر کدوم رو که من روش کلیک بکنم، اون پنل باز میشه و تنظیماتش رو به من نشون میده. مثلا اگر من روی این قسمت کلیک بکنم، این صفحه برای من باز میشه که الان این صفحه اسمش هست لیر، صفحه بعدی، تب بعدی اسمش هست چنل، یا این قسمت بالا کالر رو دارم، گرادینت رو دارم و غیره. حالا اگر هر کدوم از این پنل ها رو من درگ کنم و بکشم بیرون، من به صورت جداگونه میتونم این پنل رو داشته باشم و اگر بخوام مجددا سر جای خودش قرار بگیره، کافیه درگش بکنم و زمانی که این خط آبی رنگ دورش رو به من نشون میده، رها میکنم و اون پنل در سر جای خودش قرار میگیره. اگر هم بخوام ترتیب قرارگیری اینها رو تغییر بدم، میتونم درگ کنم، بین هم دیگه جابجاشون بکنم تا ترتیب قرارگیریشون اونجوری بشه که در واقع دلخواه من هستش.
علاوه بر قسمت سمت راست که پنل های ما هستن، یه سری پنل های دیگه هم توی این قسمت اضافه تر در اختیار ما گذاشته که روی هر کدوم کلیک بکنیم یه صفحه برای من باز میشه. زمانی که شما اولین بار فتوشاپ رو باز میکنید ممکنه که این تنظیماتتون یه ذره متفاوت باشه و در واقع پیش‌فرض خود فتوشاپ رو به شما نشون میده که اینها قابل تنظیم هستن و من بهتون یاد میدم که چجوری بتونیم این صفحات رو به صورتی چیدمان بکنیم که دلخواه خودمون باشه. روی این فلش بالا اگر کلیک بکنم این صفحه دوباره جمع میشه و تو همین قسمت قرار میگیره. اینجا هم یک فلشی هست که اگر من روش کلیک بکنم این پنل رو هم جمع میکنه تا من صفحه کارم که در واقع این قسمت هستش به صورت بزرگتر نمایش داده بشه. اگر بخوام مجددا بازش بکنم به این صورت میتونم باز کنم. این پنل رو هم از فلش بالا میتونم باز بکنم. پس اگر بخوام تک تک باز بکنم روی هر کدوم کلیک میکنم و اگر بخوام همه رو ببینم به این صورت روی فلش بالا کلیک میکنم. خب حالا با هم ببینیم که اگر مثلا برفرض این قسمت من این گرادینت رو آوردم بیرون و ضرب درش رو زدم چجوری میتونم مجددا برش گردونم و این پنل گرادینت رو از کجا باید پیدا بکنم. تمام پنل ها و ابزارهای ما و در واقع تمام این منوبارهایی که من توی قسمت بالای فتوشاپ دارم قابل برگردوندن هستن. به چه صورت؟ از منوی ویندو زمانی که من روش کلیک میکنم این قسمت سوم اگر دقت کنید با خط اومدن اینا جدا شدن. توی قسمت سوم یعنی توی این قسمت تمام پنل های من قرار داره، یعنی هر چیزی که این قسمت سمت راست من میتونم اضافه بکنم. مثلا الان گرادینت رو که ما بستیم اینجا اگر دقت کنید مجددا اسمش وجود داره. اگر من روی این کلیک بکنم پنل گرادینت مجددا باز شد برای من. حالا چون من آخرین بار کشیدم و بیرون قرارش دادم اینجا برای من بازش کرد. من میتونم دوباره درگش کنم و سر جای خودش قرار بدم. و هر پنل دیگه‌ای که مد نظر من باشه میتونم از این قسمت تیکش رو بزنم. علاوه بر پنل ها این قسمت اگر دقت کنید یه دونه آپشن و تولز هم وجود داره. آپشن و تولز دقیقاً همون آپشن بار ما، یعنی این قسمت ردیف دوم که اسمش آپشن بار بود و این قسمت که تول باکس ما هستن. یعنی اگر من این صفحه رو بگیرم بیرون بکشم میتونم این دکمه رو هم بزنم که یه ذره بزرگتر بشه. این پنل تول باکس من هست. اگر الان من ببندمش مجددا برم این قسمت پنل تولز رو بزنم همون صفحه برای من باز میشه. من مجدد میکشمش، زمانی که این خط آبی رو بده میتونم رهاش کنم و در جای درست قرارش بدم. و آپشن بار هم به همین صورت اگر تیکش رو بردارم میبینید که اون قسمت یک ردیف انگار حذف شده. من مجددا تیک آپشن رو هم میزنم. خب علاوه بر این قسمت دوم و سوم که الان با هم دیگه آشنا شدیم باهاشون، توی این قسمت فایل هایی که باز هستن رو هم به من نشون میده. یعنی علاوه بر این تب هایی که اینجا توی قسمت نوار سوم راجع به فایلی که باز هست به من نشون میده، توی این قسمت هم داره به من نشون میده که چند تا فایل باز دارم و اسامی اون فایل ها رو به من نشون میده و اون فایلی که اکتیو هست و در واقع من داخلش قرار دارم رو هم با یک تیک اومده مشخصش کرده. یعنی اگر من بیام این یکی رو تیک بزنم وارد فایل دیگه ای میشم. قسمت بعدی که میخوایم باش آشنا بشیم ورک اسپیس هستش. الان روی حالت اسنشیال یا دیفالت قرار داره. اگر من برم و روی گرافیک اند وب کلیک بکنم میبینید که یه سری پنل های دیگه ای رو داره به من نشون میده. در واقع یک محیط کاری مناسب برای کارهای مختلف رو اومده فتوشاپ برای ما طراحی کرده. الان من روی ورک اسپیس مناسب طراحی وب هستم. اگر برم مثلا فرض کنید موشن رو بزنم، محیط کاری که مناسب برای موشن یا کارهای گرافیکی حرکتی هستش رو در اختیار من میذاره که این قسمت رو اگر نگاه بکنید یه تایملاین هم برای من اضافه کرده. ورک اسپیس بعدی پینتینگ هستش که مناسب کارهای گرافیکی و طراحی هستش که این قسمت باز پنل ها متفاوت هستن و آخرین چیزی هم که هستش فوتوگرافیه که مناسبه برای عکاسی. خب حالا اگر نگاه بکنید علاوه بر محیط‌های پیش‌فرضی که فتوشاپ برای ما قرار داره، اگر من بیام مثلا من برمیگردم روی محیط اسنشیال، اگر من یکی از این پنجره‌ها رو ببندم یا تغییراتی توش اعمال کنم، مثلا فرض کنید من میام الان گرادینت رو میبندم، میام پراپرتی رو میبندم یا یه سری تغییرات توش ایجاد میکنم و مجددا اگر وارد ورک اسپیس بشم، اینجا یک گزینه ریست داریم که نوشته ریست اسنشیال یا همون دیفالت.
وقتی من روش کلیک بکنم مجدد برمیگرده به حالت پیش‌فرض که اگر ببینید گرادینت اون موقع ما آورده بودیم سمت راست، الان توی تب دوم یا همون جایی که اولین بار قرار داشت در واقع قرار گرفته. پس گزینه ریست، اگر من تنظیماتم رو دست زدم و میخواستم برگرده به حالت قبلی و راضی نبودم ازش، میتونم ریست بکنم و تمام اون تنظیمات برمیگرده به حالت قبلی. و اگر هم یک صفحه‌ای رو من تغییراتی که روش اجرا کردم رو میخوام حفظ بکنم، میتونم بیام روی گزینه نیو ورک اسپیس کلیک بکنم و یه اسم بهش بدم و سیو بزنم و تحت عنوان اون اسمی که من بهش دادم صفحه من سیو میشه. توی قسمت پایین اگر دقت کرده باشین 3 تا آیتم رو برای من قرار داده که میتونم تیک بزنم و زمانی که دارم اون ورک اسپیس رو سیو میکنم این آیتم ها هم که تغییراتی من داخلش قرار دادم هم سیو بشن. حالش آیتم هایی هست. مورد اول کیبورد شورتکات ها هستن. داخل فتوشاپ یه سری شورت کی داریم که میتونیم مشخص بکنیم و تغییرشون بدیم. مثلا فرض کنید کلید کنترل به علاوه اس برای من فایل رو سیو میکنه. این یه شورت کیه. پس اگر من شورت کی ها رو تغییر داده باشم و از دیفالت خود نرم افزار استفاده نکنم و اون تغییرات رو بخوام سیو بشه و از اون به بعد توی داخل اون فضای کاری من از اون شورت‌کی‌های جدید استفاده بکنم، تیک این قسمت رو هم باید فعال بکنم. قسمت دوم منوها هستن که این میشه منوهای بالای من و اگر تغییر توی اونها اتفاق افتاده باشه هم برای من سیو میکنه. و قسمت آخر تولبار هستش که همین قسمت تولبار ما قرار داره و وقتی من دکمه سیو رو بزنم اون قسمت برای من سیو میشه. من الان سیو رو میزنم داخل ورک اسپیس. اگر دقت کرده باشید یک فضای کاری برای من اضافه شد. حالا اگر این فضای کاری رو من بخوام دیلیت بکنم، کافیه روی دیلیت ورک اسپیس کلیک بکنم و حواسم هست که داخل قسمت ورک اسپیس میام اسم رو انتخاب میکنم. الان چون محیط فعال، یعنی در واقع ورک اسپیس فعال برای من همون محیطی هستش که ساختم، قابلیت دیلیت شدن نداره. پس ابتدا باید من برم چیکار بکنم؟ بعد برم ورک اسپیس رو تغییر بدم. میام تیک همون دیفالت رو فعال میکنم، مجددا وارد ورک اسپیس میشم. حالا میرم روی دیلیت ورک اسپیس و میام گزینه دلخواهی که مد نظرمه برای دیلیت کردن که الان همین گزینه هستش رو، یعنی در واقع همون محیطی که ساختیم، من اسمش رو چون تغییر ندادم همون اسم آن تایتل هستش و دیلیت رو میزنیم و یس میزنیم. الان اون ورک اسپیس حذف شد. حالا همونطور که گفتم ما برای تغییر دادن شورت کات ها قسمتی رو داخل فتوشاپ داریم. این قسمت اگر دقت کنید نوشته کیبورد شورت کات اند منو. اگر من روش کلیک بکنم یک قسمت منو داره و یک قسمت کیبورد شورت کات داره. اگر من داخل قسمت شورت کات ها وارد بشم و روی هر کدوم از این در واقع قسمت های زیر کلیک بکنم یک اسمی نوشته و شورتکات اون رو هم جلوش مشخص کرده. مثلا الان گزینه نیو کنترل به علاوه N هستش، گزینه اوپن کنترل به علاوه O هستش و همینطور تا انتها. کافیه که من برای تغییر دادن کلید، مثلا اگر میخوام به جای کنترل O کنترل و P باشه به عنوان مثال، کلید کنترل رو نگه میدارم، P رو میزنم و برای من اینجا مینویسه. حالا اومد یه ارور داره میگه که این کنترل پی قبلا توی قسمتی استفاده شده، یه اروری برای من مشخص کرده. پس کافیه که من الان اینو همون کنترل او رو بزنم تا برگرده به حالت قبلی و هر وقت این تغییرات دلخواه رو انجام دادم اوکی میکنم. حالا ما با این پنجره ها جلوتر بیشتر هم آشنا میشیم. الان من کنسل میزنم تا تغییراتی اعمال نشه. خب حالا علاوه بر فضای کاری که باهاش آشنا شدیم، این تب هایی که ما اینجا داریم، در واقع فایل های بازی که ما داریم هم قابلیت مدیریت دارن. یعنی به چه حالت؟ زمانی که من وارد منوی ویندوز میشم، قسمت اول ارنج هستش که اگر دقت کرده باشید این علامت های کنارش کاملا مشخصه که یه حالت های نمایشی رو در نظر گرفته برای اینکه شما تعداد فایل های بازی که دارید رو بتونید کنار هم دیگه ببینید و اگر لازمه که همزمان با هم روی چند تا فایل کار بکنید از این آیتم ها استفاده بکنید. به چه صورت؟ اگر من الان بیام گزینه اول که تایل آل ورتیکالی هستش رو بزنم، تمام فایل های بازی که داشتم رو به صورت عمودی کنار همدیگه به من نشون میده. گزینه بعدی تایل آل هوریزونتالی هستش، یعنی همه رو به صورت افقی نشون من میده. حالت بعدی
دوتای آخر رو به صورت هوریزونتال نشون میده، یعنی اون دوتا تب آخری که من داشتم رو نشون داده و ما بقیه رو دیگه به من نشون نمیده. حالت چهارم دوتای آخر رو به صورت عمودی به من نشون میده و به همین صورت ستا رو داریم که ستا رو به صورت افقی، ستای آخر رو به صورت عمودی، ستای آخر رو به صورت در واقع شطرنجی مانند به من نشون بده و 4 تا کار رو به صورت شطرنجی، 6 تا کار رو و به همین صورت. حالا اگر بخوام برگردم به همون حالتی که به صورت تب به من نشون میداد، روی گزینه کانسالیدیت آل تو تب کلیک میکنم و مجددا تمام تب های من رو در اختیارم قرار داده که اگر روی هر کدوم کلیک بکنم اون صفحه برای من فعال میشه. قسمت های دیگه ای که ما توی قسمت ارنج داریم، گزینه تایل هست که اگر من روش کلیک بکنم به صورت شطرنجی یا به صورت در واقع میشه گفت موزاییکی تمام این صفحاتی که باز هستن رو به من نشون میده. الان چون 3 تا صفحه هستش مشابه همون حالتهای بالا در واقع مثل حالت تری آب استک داره به من نشون میده. اما اگر برفرض من 10 تا فایل باز هم داشته باشم و روی گزینه تایل کلیک بکنم همشون به صورت شطرنجی کنار هم چیده میشن. گزینه فلوت این ویندو میاد آخرین فایل رو به صورت شناور در اختیار من میذاره. الان این فایل هستش که وقتی من میگیرم میکشمش میبینید که این فایل شناوره و 2 تا فایل دیگر رو داره کنار هم به من نشونش میده. و گزینه بعدی که داریم فلوت آل این ویندو، یعنی تمام صفحات رو به صورت شناور به من نشون میده که اینجا اگر دقت کنید هر کدوم از این فایل ها رو به صورت شناور در اختیار من قرار داده که یه ذره شاید مدیریت فایل ها به صورت شناور کار سختی باشه. مجدد اگر من بخوام برگردم به همون حالت تب، میام روی گزینه کانسالیدیت آل تو تب کلیک میکنم و تمام صفحات به صورت تب به من نشون داده میشه. خب تا اینجای کار با محیط فتوشاپ آشنا شدیم. اصلا نگران نباشید، ما تمام ریزه‌کاری ها و تمام جزئیات فتوشاپ رو قراره با همدیگه یاد بگیریم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر که این ویدیو رو دوست داشتید ما رو لایک کنید، به دوستانتون معرفی کنید و برای ما کامنت بذارید. اگر سوالی داشتید در رابطه با نرم افزار و در واقع ایرادی داشتید، اشکالی داشتید از ما بپرسید، ما حتما کامنت های شما رو جواب میدیم. خدا نگهدار.